سلام و وقت بخیر خدمت دوستان عزیز و همراهان گرامی. یک جلسه دیگر با تحلیل هفتگی در خدمتتون هستم. اتفاق خاصی از هفته پیش تا الان حالا نیفتاده، از لحاظ فاندامنتالی هم چیز خاصی نیست. یعنی بعد از جلسه فدرال رزرو که گفتیم 25% کاهش رو میدم، 25 نقطه رو نه درصد رو، و اون اتفاق افتاد، کاهش انجام شد و بازار بعد از سخنان آقای پاول یکم تردید پیدا کرد تو اینکه آیا دسامبر کاهش نرخ خواهد بود یا نه، که به نظر من کاهش خواهد بود، به خاطر اینکه تورم کنترل شده تا حدودی. درسته به هدف 2% نرسیده ولی کنترل شده هست، ولی اوضاع اشتغال خوب نیست. دیتای اشتغال این هفته NFP قراره بیاد، ولی با تعطیلی دولت آمریکا سری پیش نیومد، احتمالا این سری هم نخواهد اومد، در حاله ای از ابهام میمونه. ولی با توجه به تعدیل نیروهایی که انجام گرفت از طریق شرکت ها، احتمالا اوضاع اشتغال هم خوب نیست. یعنی موضع فدرال به نظر من دوباره همون کاهش نرخ خواهد بود، به خاطر همینه که الان دلار قدرت گرفت، ایندکس دلار. در این جلسه ما اول یک بررسی نسبت به طلا خواهیم داشت، بعد میریم سراغ شاخصهای سهامی و بعد در مورد کریپتو هم یه نگاه کوتاه به بیت کوین اتریوم خواهیم داشت. من توی کامنت هایی که حالا میگیرم تو یوتیوب یا جاهای دیگه، کلاب هاوس اینا صحبت میکنم، به نظر میاد یا دقت نمیکنه حرفای من رو دوستانی که سوال میپرسن، یا آموزش ها رو ندیدن. این تو آموزش ها خیلی ساده گفتیم ولی قوانین همون قوانینه و من بر اساس همونا دارم ترید میکنم هر روز. خب ببینید، ما روی اونس طلا گفتیم که هفته پیش چیزی که گفته بودیم، اینجا بودیم و گفتیم که ما باید بیاییم به این سمت 3800 تا 3650. این محدوده ای هست که گفتیم منتظریم که بهش برسیم. حالا این محدوده از کجا به دست اومده؟ گفتیم یه سیمتری اینجا داشتیم که این سیمتری، یعنی یک بزرگی که داریم، یک سفید، یه سیمتری مینیموم داره، یه سیمتری دوبل داره. گفتیم ناحیه ما بین این جاییه که ما مد نظر داریم که اونس میتونه تا اینجا بیاد پایین. خب و گفتیم در رنج ها وقتی بازار اینجا وسط رونده، یعنی ببینید شما جهت اصلی اینه. خب حالا بازار با چه ساختاری بخواد برسه به اینجا، مربوط به حجم و زمانه. زمان مربوط به اخباره، حجم هم دوباره مربوط به اخباره. اینجا میتونه خیلی بازیا بده، هی بره بالا بیاد پایین، بره بالا بیاد پایین. در این جور جاها، در این جور مناطق، شما وقتی بین یه دونه یک هستید، یک سفید که میخواد دو بشه، شما بهترین کار اینه که بازار هر چقدر اومد بالا سلش بکنید که استاپش همین یک بالاست، و اگر رفت پایین لانگش بکنید. دو تا منطقه دارید در واقع. پس نباید توی وسط گیر بکنید. یعنی اینجا جاهایی نیست که شما بخواید هی لانگش بکنید. میتونید سل بکنید ولی لانگ کردن خطرناکه. سل بیشتر بهتون جواب خواهد داد. هفته پیش تو یه دقیقه هم اینجاها رو ما بررسی کردیم، همه این ناحیه رو. یعنی تو یه دقیقه من اومدم کل اینجا رو بررسی کردم. الان چیزی که هست اینه، ما جهتمون به این پایین. خب مشکلی هم پیش نمیاد اگر بازار بیاد بره اول اینجا بعد بخواد بره پایین. یعنی هیچ مشکلی پیش نمیاد، ولی به نظر میرسه دیگه پایین نریم. خب بالا نریم دیگه. ببینید ما از اینجا، از این یک سفیدمون
که هایش رو زده، بازار اومده برای ما یه یک نارنجی ساخته. بعد گفتیم یه یک زدیم، یه دو زدیم، بعد اینجا یک آبی زدیم، اومدیم رفتیم پایین دو آبی. و چون اصلاح اون یک نارنجی رو به سمت بالا انجام دادیم، این اصلاح رو ببینید، این اصلاح رو اینجا دادیم، دو نارنجی گرفتیم این پایین رو. حالا بر اساس سیمتری هایی هم که داریم، یه سیمتری مینیموم داریم که چون خیلی نزدیکه، ببینید این یک دو نارنجی یه سیمتری همین نزدیکشه، مینیمومشه، که اینو نمیگیریم چون به این تارگت ما که نمیرسه، پس این سیمتری اصلا عمل نخواهد کرد. دومین سیمتری که داریم فعلا هایی که زده اینجاست که میفته اینجا. ببینید ما میگیم تو فصل مشترک این دوتا ناحیه‌ای که من این پایین کشیدم، این الان میاد اینجا، این ناحیه میشه ناحیه‌ای که باید حواسمون باشه که اگه بازار شروع به ساختن رنج و ساختار صعودی کرد، میتونیم دوباره لانگش بکنیم. و دوباره اینجا هم توضیح دادیم که این پاک شد، دوباره من بذارم برای خودم هم لازمه، این رو میذارم و نارنجیش میکنم. پس اگه بیاد این پایین، تازه ما دو سفید داریم، سه نارنجی رو داریم، این دو نارنجیه، اینجا هم که یک نارنجی. خب بعد اینکه اومد پایین تازه لاین کردیم، دوباره باید توی این ناحیه خروج بزنید تا ببینید آیا نقض یک سفید رخ میدهد یا نه. یعنی اینجوری شد، اومد رفتیم بالا رو زد، میگه کف بسته هست، بازار هر پایینی اومد و لانگ بکنید برای زدن سقف. ولی اگه نشد، خب میاد از اینجا پایین، یا میاد دوباره بیس میسازه، میره بالاش رو این سری میزنه، یا میاد میره پایین سه رو میسازه، بعد میاد پایین. و اگه بره اون پایین، دوباره یه سیمتری ما داریم، اون سیمتری اینجوری میشه، مثلا بگیم تا اینجا میاد، دوباره یه سیمتری اینجا میذاریم. اگه بخواد اون وقت سه سفید رو بده، اون وقت بازار میاد به سمت 3550 550 رو اون وقت میتونه ببینیم که باید ببینیم بازار چی میشه، چیکار میکنه. به نظر من ما توی رنجیم، انتظار حرکت های تند نباید از بازار داشته باشیم و باید منتظر باشیم. الانم بیایم در 1 دقیقه ساختار رو ببینیم. این جمع نمیشه، من تو 15 اول نگاه بکنیم، اول توضیح بدیم، بعد بریم لگای آخر رو نگاه بکنیم. ببینید از اینجا که شروع شده بازار یه یک سفید ساخته، یک زرد، دو زرد، یک آبی، دو آبی، اومده رفته بالا، دو سبز شده، دو سفید و اومده پایین. الان ببینید این یک سفیدی که اینجا اول بود، این بالا شده دو. خب سیمتری مینیمومش، ببینید تا سیمتری مینیمومش هم اومده، چون رنج دیگه نمیرسه به ماکسیموم، به ماکسیموم نرسیده. از طرفی شما میبینید که اینجا یک آبی رو داریم رفته بالا، دو آبی اومده زیر یک آبی هم زده. یعنی در واقع میگه این بالا نباید زده بشه و باید این پایین زده بشه. این چیزی که الان ساختار داره نشون میده. از طرفی اینجا در ریزش یک سبز، یک بنفش اومده، دو بنفش رفت. ببینید چقدر فرصت سل داشتید، یعنی یه منطقه اینجا داشته سل میداده. دوباره بعدش ببینید الان یک سبز و یک دو بنفش رو داریم. دوباره چی شده؟ یک زرد ساخته اینجا، دو زرد رو ساخته، یک قرمز، دو قرمز رفته بالا، اومده پایین با یک دو، دو نارنجی شده چی؟ سه بنفش و متعاقبا دو سبز. بعد برگشته رفته بالا، دوباره فرصت سل داده. ببین همه اینها فرصت ترید بوده. اینجا اینجا سل، این استاپ، زیرش زده میشه. سیمتری تیپی اینجا که یک دو بنفش رو دارید، این میاد اینجا، ما میگیم آقا تیپیش تا همینجا، بیشتر نه. ببینید 1/4 رو داد. حالا
این رو میارم این برد. 1/4 اونجا داشته، دوباره اینجا بالاش خورده، استاپ، دوباره همین بالا یک سبز بوده. آها، تی پی با سیمتری. بیایم با سیمتری تی پیش رو بگیم. اینجا یک سبز و 2 سبز، تی پیش سیمتری رو میذاریم. اینم تی پیش تقریبا تا تی پی اینجا میشه. اینم تی پی این الان نود زده برگشته بالا، این نود چون زده. اینم به شما اینجا 1/5 رو داشته میداده. پس 2 تا پوزیشن از هفته پیش تا الان داده. بعد الانم خب از اینجا شروع شده داره میاد به سمت پایین. یه 1 ساخته اینجا براتون، یه 2 ساخته، دوباره اینجا شده 3، دوباره یه 1 براتون ساخته. این الان میتونید منتظر شید بره بالا، سلش بکنین دوباره تا بیایم بریم پایین. الان داره 3 سبز رو تشکیل میده، چون رنج احتمال زیاد این دوباره بیاد بره اینجا یه بیس بسازه از بالا، کل این 1 2 3 سبز رو بیاد بره پایین. این 1 2 3 سبز، 1 سبز، 2 سبز اومده بره بالا، 3 سبز بریزه دوباره. بهترین فرصت هاست. الان استاپ اینجاست، نه اون بالا، همینجا استاپه. به سمت پایین میتونیم تریدش بکنیم تا برسیم به کجا؟ تا برسیم به 3800 تا 3000 حالا هر چقدر. زیر اینجا نباید دنبال سل باشید. هر پوزیشنی هم از سل داریم باید ببندیم، منتظر لانگ کردن باشید. این شد تحلیل ما برای اونس طلا. حالا بریم برای شاخص‌های سهامی. ببینید در شاخص‌های سهامی هفته پیش اینجا رو صحبت کردیم. گفتیم بازار اینجا 1 قرمز، 2 قرمز تو داو جونز، این که دارید میبینید داو جونز 15 دقیقه رفته بالا، داره 3 شو میده. از طرفی گفتیم که سیمتری 1 2 قرمز مینیمم سیمتریش میشه اینجا، سیمتری هم داده. یه گفتیم این بالاها نباید داشته باشیم، این پایین باید بیایم پایین اول. خب این که داره میاد پایین 2 تا کار میتونه بکنه. اگه بازار رنج باشه از این به بعد، یعنی رالیگونه نباشه، این سیمتریه، یعنی این اصلاح 1 آبی رو، این رو اگه بیاد بده، ما میذاریم اینجا. ببین هنوز نداده این رو. اگه بیاد این اصلاح رو بده بازار، یعنی رنجه و داره این 1 رو اینجا 2 میکنه و بعدش باید ببینیم آیا میتونه بیاد بالا رو بزنه یا نه. چه جوری میفهمیم؟ الان مثلا در ریزش اگر 1 2 باشه بیاد 1 رو نقص کنه، میفهمیم سقف رو میزنه و اگه برگشت پایین دوباره باش لانگ خواهیم کرد. این به خاطر اینکه جهت رو بدونیم که فعلا بازار از این طرف مشکلی نداره. اگه زیر اینجا رو بزنه ما وارد یه اصلاح عمیق میشیم، ولی اگه نزنه هیچ مشکلی نیست و بازار در داو جونز لانگ هست. الان بر اساس چیزی که ما در ریزش داریم باید دنبال تریدمون باشیم. اگه خواستیم اینو ترید کنیم، ببینید الان داو جونز 1 سفید رو داره، 1 زرد رو داره، 1 آبی رو داره. اینجا اومده 2 آبی شده، اینجا 1 قرمز اومده پایین، 2 قرمز رفته بالا. خب حالا باید چک بکنیم. اینجا رو هم میذاریم 2، اینجا رو میذاریم 2 قرمز. اولا ببینید سیمتری 1 زرد، سیمتری مینیموم 1 زرد، ببینید پاس شده اومده به این منطقه رسید. این 1 سیمتری، من دیگه اینو پاک میکنم، مینیموم سیمتری اونو پاس کرد. از طرفی 1 2 آبی رو ببینید، این 1 2 آبی سیمتریه، ببینید سیمتری مینیمومش رو رعایت کرده، سیمتری ماکسیمومش هم اینجاست، لب به لب اومد ازش برگشته. خب الان اومده اصلاح 2 آبی رو داده،
ببینید اندازه این برگشته بالا. خب ولی هنوز تایید نمیتونم بگیرم که آیا 1,2 آبی اینجا 3 حسابش بکنم یا نه. کی میتونم حساب بکنم؟ این که الان برگشته رفته بالا، بیاد این 1 زرد رو اصلاح این رو هم بده. الان میذارم اینجا، این اصلاح رو هم داده. پس من میام اینجا رو میگیرم 2 زرد و میگم که بازار فعلا کارش اینجا این 1,2 زرد. دوباره ببینید بین دوتا، بین یه دونه 1,2 افتادیم. 1,2 اینا رو پاک میکنم که به اشتباه نیفتید. الان بین یه 1 زرد، یه 2 زرد، این حتی میتونه تا اینجا هم بیاد، هیچ مشکلی پیش نمیاد. بعد باید ببینیم که آیا بالای 1 زرد رو میزنه یا نمیزنه. الان پس سناریوهای ما برای داو جونز اینجوری میشه. برای اسمپی و نزدک هم همینه. من هر سری یکیشو توضیح میدم تا وقت گرفتنش ویدیو الکی طولانی نشه. ولی یکی هستن، هیچ فرقی نداره. الان سناریویی که ما داریم اینه. بازار سناریوی راحتش از همینجا بیا 3 زرد رو بده، بره به سمت، بگیم بیاد یه بیس بسازه نزدیک سقف، نمیگیم سقف رو بزن، اینو با زرد رنگ نشون میدم. سناریوی دوم اینه که بیاد این بالا رو بزنه، بیاد پایین، مستقیم بریم بالا. اینم میذارم سناریوی سفید رنگ. 2 تا سناریوی رنج داریم. اون چیه؟ یکیش اینه که ما بیایم اینجا نزنیم بالا 1 زرد رو، بیایم دوباره بیس بسازیم بریم بالا، یعنی 3 رو نده، 3 زرد پایین رو نده. سناریوی بعدی که مطرح میشه اینه که بیاد بالا، بیاد بره پایین رو بزنه، بعد بره بالا. بر اساس این هاست که ما باید ترید بکنیم. پس این داره به من چی میگه؟ میگه هر چقدر نزدیک اینجا شدی سل کن. خب نزدیک اینجا شد لانگ کن، اینجا اومد لانگ کن. پس سلا بالاست، لانگا پایینه. حالا این لانگ این سل ارزش داره، این لانگ ارزش داره. اینجا ریسک باید کم باشه، چون احتمال این که سناریوی نارنجی باشه کمه. معمولا میاد پایینش رو میزنه، پس باید ریسکی کمی کرد. ولی خب میشمرید، وقتی شمردید از این بالا دیدید این پایین تموم شد وارد میشید، دیدین تموم نشده شمارشتون، میریم پایین تا دنبالش از طرفی. حالا یه سیمتری هایی فعاله. حالا چرا اون 3 رو من میگم میده؟ بایدم بده به نظر من. به خاطر اینکه شما یه بیس ساختی، گفتیم بعد از بیس 1 2 3 کامل میشه، ولی ما نمیدونیم از همینجا این اتفاق میفته یا میره بالاتر. اینجاش رو نمیتونیم حدس بزنیم. ما میتونیم بگیم از نقطه A تا B میرود، ولی نمیتونیم بگیم با چه ساختار و هندسه ای میره. هندسه و ساختارش بستگی به زمان و حجم داره، حجم هم بستگی به دیتا داره. خب حالا سیمتری هامون رو میکشیم. ببینید این سیمتری که اینجا هست مال همین این 1 آبیه که احتمال زیاد این رو خواهد داد. خب اینو من پاک میکنم. حالا چه سیمتری هایی داریم؟ اینو پاک بکنم من، اینم که پاک بشه دیگه، و این. ببینید سیمتری از این 1 سفید شروع پایانش 1 زرد شروع شده اومده رفته پایین. اینو میکشم، اینو میذارم زرد، اینو میکنم زرد. میگم که سیمتری مینیمومش اینجاست. اوکی، این شد سیمتری مینیموم. یعنی قبل اینکه بالای 47,725 بره باید بیاد این حداقل اینو ببینه، 46,550. سیمتری مکسش اگه بیشتر از این بالا نرود میشه اینجا، که اینجا میبینید من زدم آسیا. اینجا یه کفیه که دست آسیاست، نودیه که دست آسیاست، بیاد میتونه اینو بزنه. اون وقت خط مشترکشون چی میشه؟ اینجا میشه. اینجا جایی هست که اگه سل دارم باید نباشم، از سل خارج بشم، ببندم و دنبال لانگ باشم. حالا اگه داو جونز بالاتر رفت، مثلا اومد تا اینجا، اون وقت این فصل مشترک من کوچیکتر میشه.
فصل مشترک من کوچیک‌تر میشه. ببین این تو جا نرمال، تو اتفاقایی که هست نرمال هست بازاره. یهو دیدیم بازار افتاد، اصلا یه شادو اینجوری زد برگشت رفت بالا. اینکه چقدر میره اون بالا اینه که حجم اتفاق خبر میتونه اینجا شادو بزنه، ما با اون کاری نداریم. ما میگیم منطقه ای هست که نباید سل باشیم، منطقه ای هست که دنبال لانگ باشیم، نه اینکه لانگ بکنیم، دنبال لانگ باشیم. یعنی چی؟ یعنی یه این همچین ساختاری ببینیم، یعنی دوتا یک بسازیم پشت سر هم و دوتاش هم بالاش بخوره تایید شه، یعنی اینجا بخوره تایید بشه. اون من میگم آقا وارد میشم. چرا؟ چون اولا باید یک اول بیاد یک دو سه شه تا دومیش هم بخواد دو سه شه. خب اون میبره بالا بازار رو، ما هم سوارش میشیم میریم بالا. شما در S&P همین رو دارید. ببین این ساختار S&P هم ببینید از این بالا که ریخته اومده برای شما یه یک ساخته، اینجا یه دو ساخته، یه بیس ساخته، دوباره ببینید یک دو بیس، بعد از بیس چی باید باشه؟ یک دو سه. خب دوباره یه یک ساخته براتون، دوباره اومده یک آبی اینجا ساخته، اومده پایین دو آبی رفته بالا. این باید یه سه آبی رو بده. وقتی سه آبی رو داد دوباره میاد بالا، میشه دو زرد. خب بعدش دیگه شما پس یه لانگ اون وقت پایین دارید، یعنی اومد پایین شد سه آبی دو زرد، دوباره یه لانگ دارید، لانگش میکنی میای بالا. تموم که شد لانگش سلش میکنی که ببینیم میاد برای سه زرد یا نمیاد. داو جونز میگه نمیاد. خب هر کدوم ساختار خودشو داره، بر اساس خودش باید تصمیم بگیرید، چون S&P شاید بخواد بر اساس نزدک حرکت کنه. ببین این دوه. خب چه سیمتری هایی هست باید منتظر باشن؟ میام میگم یه دونه این رو داره، اینجا رو، همین پایین اینه، یکیش اینجاست، یکی هم بخواد بیاد تا اینجا. اونو بر اساس پایین که میاد میفهمید. الان دقت بکنید با اینجا یه یک ساختیم، این هم یه دوه. اینجا میشه ریسکش کرد و لانگش کرد، شاید بخواد بره سه بده. کل بازی ما همین یک دو سه هست، چیز دیگه ای نیست. یعنی میشه اینو اینجا لانگش کرد، اینو میشه اینجا لانگش کرد. خب البته دیگه رفته یکم بالاتر، مثلا گفت آتا بیاد اینجا، چه جوری؟ اونم سیمتری، نه اینکه بیاد عددی. یه سیمتری میگیریم، اینو میذاریم اینجا، این به ما تی پی رو میده، مینیمم سیمتری، چون رنجه اینجور وقتا شما از مینیمم سیمتری استفاده می‌کنید. این ورودش از همینجایی که الان هست، اینو یک به یک کنیم و میده. احتمال اینکه بشه یا نشه دیگه مهم نیست. یا اگه اومد بیاد این پایینو بزنه، اون وقت به شما میگه که یک دو نقص شده و ما میخواییم به پایین بریم. اون پایین دنبال لانگ میشیم، سلش هم میتونیم بکنیم به سمت پایین. باید ببینید ریسک به ریواردش چقدره. شما یه جایی هست ببینید، بذار اینو بزرگ کنم توضیح بدم. این یک، این هم دو. اوکی. الان بازار بیاد این پایین رو بزن، نقص اتفاق میفته، یک دو سعودی شما نقص میشه، برگرده بالا هر چقدر، بعد بخواد بیاد بره پایین. اوکی، سیمتری مکسش هم تا اینجاها بود. حالا این چه پوزیشنی به ما میده؟ ببینید این که شما میدونی بازار چیکار میکنه فرق میکنه با اینکه ریسک به ریواردش چیه. هر معامله‌ای رو نمیشه انجام داد. فکر کنید S&P نهایت بر نگرد اصلا بالا، یعنی شورش رو بریزه، مثل اینجا وقتی زیر این زده شد اومده رفته پایین، فکر کن اینجا ورود، اون وقت استاپ اصلیش چیه؟ اینجاست. تی پی میخواد چقدر بده به ما؟ حتی یک به یک هم نیست. خب این پوزیشن ارزش ریسک نداره. یه پوزیشن دیگه شما میگید که بازار، الان من اینو میذارم یک دقیقه، ببینید آها تو یک دقیقه دارم میبینم که اینجا از اینجا این یه یک، اوکی، از طرفی دوباره اینجا یکه، اوکی، بعد اومده رفته بالا، اینجا یک ساخته، اینجا دو ساخته، رفته بالا، اینجا یه سه،
ببینم آیا این سیمتری و اینجا رو که 1 بود آیا اونجا 2 رو داده یا نه. میام اینو میذارم اینجا. برای اینکه درست بشه با مگنت میگیرم اینجا رو که حرفمون درست در بیاد. میذارم اینجا لب به لبه. عددش رو نگاه میکنم لو 68 12 اون کندد اینم هست، اون 88 اون 63 این 59 نزده. خب نزده. پس من در واقع تو ساختار اصلی اینجا یه 1 دارم که میذارم قرمز و این بالا 2 دارم تازه 2 قرمز. خب اینو پاک میکنم. اینجا میشه استاپ اصلی قرمز میکنم. خب از طرفی میام نگاه میکنم میبینم که من یه 1 اینجا دارم. دوباره با چیز میگیرم مگنت. نداده اون اصلاحو. اینجا یه بیسی ساخته. دوباره ببینید اینجا یه 1 ساخته 2 ساخته 1 ساخته 2 ساخته و اومده پایین. اینجا این شمارش از بالا به من نشون نمیده که بخواد برگرده. چرا؟ چون یه دونه 1 اینجا ساخته یه 1 اینجا ساخته یه 1 اینجا ساخته یه 1 اینجا ساخته بعد این پایین شده 2. ببینید 4 تا 1 یه دونش 2 شده. احتمال اینکه نقض بشه کمه. بیشتر داره نشون میده ترند به سمت پایینه. پس من اینو لانگ نمی کنم. بالفرض بگیم آقا ما میخوایم اینو لانگش بکنیم. فرض میگیریم میخوایم لانگ بکنیم. میگیم خب از همین جایی که داره میاد این استاپش رو گذاشتیم. میگیم آقا 1 2 قرمزه بره فقط بالاشو بزنه. به ما 1 به 3 میده. این رو ترید کردم بهتر از اونه که اون پوزیشن شورتی که بهتون نشون دادم رو شما ترید بکنی که 1 به 8 بود. چرا؟ شما اونجا میخواهید $100 بذارید که $80 بردارید. ولی اینجا $100 بذارید $300 میتونید بردارید. این مربوط به دیگه چیه؟ مدیریت ریسک و هنر ترید کردنه. به خاطر همین هر چیزی رو نباید ترید بکنید. جایی ترید بکنید که بهتون اج بده. اج یعنی چی؟ یعنی بهتون ریسک به ریوارد بده. مثلا وقتی این اتفاق اینجا افتاده خب این اتفاق این بهتون ریسک به ریوارد میداده اینو لانگ بکنید. خب این همین جایی که برگشتن تا اینجا اصلا بیشتر نه. این به شما 1 به 3 میداده. ارزش ریسک داشته. یا مثلا این سلی که اینجا میشد گرفت اینجا. خب بگیم آقا اینجا اصلا گرفته بشه. این سله با استاپی که این سقف بالا میداده بیاد فقط به قول معروف اینجا 1 به 4 1 به 5 رو داره میده. پس جایی رو انتخاب بکنید که ریسک به ریوارد داشته باشه. ولی تایم بالا رو هم فراموش نکنید. من خب چون نمیام اینو لانگش بکنم. من منتظر میشم این پایین لانگش بکنم. عجله‌ای براش ندارم. یا باید اینجا سل میگرفتم یا باید بیام اینجا لانگش بکنم یا اینجا لانگ میکردم. بر اساس سیمتری که از این 1 زرده داشتم باید اینجا لانگ میکردم. مثلا داو جونز هم اینو نشون دادیم دیگه بهتون. داو جونز هم هست. ببینید ارزش این ریسک نداره من بخوام سوار این بشم لانگش بکنم. جهت ها سناریوها رو مشخص میکنم. بر اساس اون منتظر میشم عین یه اسنایپر یه دونه به قول معروف نقطه زن منتظر میشم تو محدود شکارش کنم. جایی که کم ریسکه. نه الان اینجا پر ریسکه. اینجا نه معلومه که میخواد بره بالا نه معلومه میخواد بیاد بره پایین. در طلا همینو توضیح دادم خدمتتون. خب بریم برای یک تحلیلی هم از بیت کوین و اتریوم داشته باشیم. این رو من میذارم 4 ساعته تو این شمارش داشتیم. خب چه اتفاقی افتاد؟ اتفاقی که افتاد این بالا رو زد تایید داد ولی اومد پایینش رو هم زد. خب فعلا تا زمانی که زیر 98 و 178 نریم البته این پایین هم بریم باید یه ویدیو من دارم. ویدیو هفته پیش بود یا ویدیوی فقط مربوط به کریپتوها بود. بزنه هم مشکلی پیش نمیاد بیت بیاد پایین.
یعنی ببینید بیت کوین اگر این پایین رو بزنه یا نزنه زیاد فرقی نمیکنه، ولی نزنه بهتر. ولی با ساختاری که الان در S&P و داو جونز و اینا دیدیم، یه بار دیگه ما پایین میخوایم بیایم، احتمال داره این پایین زده شه و اون وقت به قول معروف ببینیم که با چه ساختاری میخواد برگرده. فعلا چیزی که داریم اینه که سیمتری هایی که میتونیم براش بگیریم و محدوده تعیین بکنیم اینه که کل ریزشی که اینجا بوده یک بود. اوکی، یعنی کل این حرکت یک. خب دوش رو باید بریم دنبالش. برای دوش که ببینیم کجا میتونیم ورود بزنیم، این رو میگیریم میذاریم اینجا، یه محدوده اینجا به ما میده. خب یعنی تو محدوده 94,500 رو داره به ما نشون میده. از طرفی الان میرم 1 ساعته تا داخلیش رو نشون بدم به شما. خب از طرفی ما اینجا شده 2S، اینو سفید میذارم. اوکی، این رو هم پاک میکنم. از طرفی ما یه 1 سفید داشتیم اومده 2 سفید شده، این رو هم سفید میکنم، این هم سفید. سیمتری این رو بخوام بگیرم میفته اینجا، همین جایی که الان هست. یه سیمتری هم این داره به من نشون میده. چیزی که الان داره دیده میشه اینه که بازار میخواد یه همچین ساختاری رو انجام بده بعد بره بالا. حالا اگه اومد بالا چی میشه؟ اتفاقی که میفته اینه، این 1 سفید رو من میذارم قرمز مثلا، اینم میکنم قرمز که سیمتری قرمز رو دیده باشید. چیزی که هست دوباره سناریو اینه که بازار اینجا که رسید تو قرمز رو بده به ما. به شرطی چی؟ به شرط این که وقتی اینجا رسید برگشت رفت بالا، اندازه این برگرده بالا، اون وقت میشه 2 قرمز. وقت اگه این اتفاق افتاد برگشت، شما باید تو این محدوده دوباره خروج بزنید، منتظر شید ببینید آیا بالای این زده میشه یا نه. اگه زده نشه دوباره میتونه بازار برگرده بره 3 قرمز رو بده. اون وقت بره 3 قرمز رو بده، میریم 4 ساعته. اون وقت این پتانسیل رو داره بیت که بیاد به این ناحیه، بیاد به این ناحیه، این ناحیه 80,000. پس فعلا ترند به سمت 94,000، انتظار داریم تا اینجا بیاد پایین. اگه برگشت بالا، از همین جاها برگشت بالا، فرصت اینه که خالی بکن که بیاد اینجا برسه. اینجا دوباره فرصت این میده که یه لانگ موقت بگیریم ازش. حالا چقدر بیاد از 94 پایین رو نمیدونیم، این حداقله، این سیمتری مینیمومه. میتونه شتابدار اصلا خودشو به اینجا هم برسونه. این 2 قرمز رو بیاد اینجا درست بکنه، این 2 قرمز رو، یعنی این کارو بکنه. ببین واسه بازار ما تکلیف تعیین نمی‌کنیم، باهاش میریم جلو. پس سناریوهای بیت رو هم بررسی کردیم. اتریوم هم از همین تبعیت میکنه. الان توی اتریوم قبلا هم اینا رو ببینید وارد کردیم، مکس مینیموم. دقت بکنید از این بالا که ریخته 1 آبی 2 آبی، اوکی. بعدش 1 زرد 2 زرد، اوکی. الان اومده یه بیس ساخت اینجا و رالی کرد. این رالی ما 2 تا سیمتری داشتیم براش. 1 سیمتری ببینید 1 2 زرد رو میگیریم، مینیموم سیمتریش میفته 3299، ماکسیموم سیمتریش میفته 3100 و فصل مشترک این دو میشه جایی که انتظار داریم اتریوم برگرده به سمت بالا. یعنی نظر خود من اینه که احتمال زیاد اتریوم از این محدوده برمیگرده و میره به سمت سقف زدن دوباره. این چیزیه که برای اتریوم میبینم. در این صورت بیت همون میشه که الان صحبتش رو کردیم،
یعنی بیاد 2 قرمزش رو در این محدوده 94,000 تا تشکیل بده، بیاد این بالا رو اول نقض کنه، بیاد پایین بره بالا. شما همین استدلال رو دیدین در مورد داو جونز هم داشتیم، یعنی منتظریم تو حتی تو داو جونز هم به سمت بالا بریم. خب ببینید همه سناریوهای ما برای داو جونز S&P و نزدیک صعودی نزولی نیست، ما صعودی میبینیم اینجا رو. خب این هم برای بیت کوین. امیدوارم که این جلسه براتون مفید واقع شده باشه. واقعا برید آموزش ها رو ببینید و صحبت هایی که من میکنم رو سرسری همینجوری نگاه نکنید، همشون با استراتژی داره صحبت میشه. حالا اینکه بیاد بگید تو اینو گفتی نشد اونو گفتی نشد، برای خود شما که فایده ای نداره، برای منم تأثیری نداره چون دارم کارمو میکنم. بهتره ببینید که من دارم چی میگم اگه میخواید براتون مفید واقع بشه. در غیر این صورت وقت خودتون تلف میکنید و اصلا تحلیلای منم نگاه نکن. تا جلسه آینده در خدمتتون خواهم بود. یک ویدیو هم برای بورس ایران ضبط میکنم، این فردا تموم شه، برای پنجشنبه جمعه انشالله اون رو هم آپلود خواهم کرد، میتونید استفاده بکنید. تا جلسه آینده، خدا نگهدار.